حافظ شیرازی میگه زلف آشفته و خی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزلخوان و صراحی در دست. نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیم شب دوش به بالین من آمد، بنشست سر فراگوش من آورد، به آواز حزین گفت ای عاشق دیرینه من، خوابت هست؟ عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند، کافر عشق بود گر نشود باده پرست. برو ای زاهد و بر دردکشان خورده مگیر، که ندادند جز این تحفه به ما روز الست. آنچه او ریخت به پیمانه ما نوشیدیم، اگر از خمر بهشت است وگر باده مست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست.